اگه بتونی یه سوال از چت جی پی تی بپرسی که نتونه جواب بده، این $2000 مال توه. قبوله. چجوری وقتی یه دختر میگه شب بخیر بفهمیم ناراحته یا نه؟ یه بار دیگه امتحان نکن سرویس کردی. این تنها سوالیه که من جوابشو نمیدونم. پشمام میریزه از این سوال. بابا چت جی پی تی حرف شماها رو نمیفهمه. بعد ما مردای بدبخت چجوری باید این نمیدونه. از همین در رفتی و از همین